یه حقیقت ترسناک وجود داره که احتمالاً هیچ وقت بهت نگفتن. اون بخش‌هایی از وجودت که ازشون متنفری دقیقاً همون جاهایی هستن که قدرت واقعی تو توشون قایم شده. همه بهت میگن خوب باش، مثبت باش، مهربون باش، اما من میخوام بهت بگم این خوب بودن اجباری داره زندگیتو نابود میکنه. برای اینکه بخوای واقعا موفق بشی، اول باید جرأت سفر به تاریکی رو داشته باشی. میخوایم یاد بگیریم چطور با اژدهای درونت رفیق بشی. اگه حس میکنی در جایی از زندگی داری درجا میزنی یا روابط تکراری شدن، معجزه تو ته همین چاهه. تا آخر این ویدیو با من بیا تا گنج پنهان ویرانه‌هات رو پیدا کنیم. سلام رفقا، خوش اومدید. امروز میخوام درباره چیزی باهاتون حرف بزنم که احتمالاً سال‌هاست دارید ازش فرار میکنید. دیدید بعضی وقتا یه خشمی سراغتون میاد که خودتون هم از خودتون میترسین، یا یه حسادتی که روتون نمیشه به کسی بگید، یا یه فکرای تاریکی که با خودتون میگید نه من که آدم بدی نیستم، اینا مال من نیست. ببین، ما هممون یه نقاب داریم، یه ماسک زدیم به صورتمون تا جامعه، خانواده و دوستامون ما رو دوست داشته باشن. ما سعی میکنیم اون آدم همیشه مهربون، همیشه صبور و همیشه فداکار باشیم. اما یه سوال، پس اون بقیه وجودت کجا رفت؟ اون خشمت، اون خودخواهیت، اون جاه طلبیت. کارل یونگ، پدر روانشناسی تحلیلی، یه اسم خفن برای این بخش گذاشته: سایه. یونگ میگه سایه اون بخشی از وجودته که تو نمیخوای باشی ولی هستی. و یه جمله طلایی داری که میگه تا وقتی ناخودآگاهت رو آگاه نکنی، اون به زندگی جهت میده و تو بهش میگی سرنوشت. یعنی اون بدبیاری ها، اون روابط سمی که تو ویدیوی قبل گفتیم، همشون دارن از سایه تو آب میخورن. این سایه‌ای که یونگ میگه در واقع ریشه همون باورهای محدود کننده ایه که قبلا توی ویدیوی نقشه راه تغییر باور مفصل دربارش حرف زدم. اگه اون ویدیو رو ندیدی حتما بعد از این ببین، چون اونجا یاد میگیری چطوری این کدهای مخفی رو عوض بکنی. لینکش رو این بالا و توی دیسکریپشن برات میذارم. حالا بیا یه لایه بریم عمیق‌تر. جردن پیترسون، روانشناس معروف امروز، یه حرفی میزنه که اولش ممکنه بهت بر بخوره. اون میگه اگه تو فکر میکنی آدم خوبی هستی چون توانایی بدی کردن نداری، سخت در اشتباهی. تو فقط یه آدم ناتوان بی‌ضرری. پیترسون معتقده آدم واقعی و ارزشمند کسیه که هیولا بودن رو بلده، پتانسیل خطرناک بودن رو داره، اما یاد گرفته اژدهای درونش رو کنترل کنه. ببین، اگه تو مهربونی چون میترسی حقتو بگیری، این فضیلت نیست، این ترسه. اما اگه میتونی حق بگیری، میتونی خشن باشی ولی انتخاب میکنی که صبور باشی، این یعنی تو با سایت آشتی کردی. سایه فقط تاریکی نیست، سایه منبع عظیم انرژیه. قدرت نگفتن، قدرت ایستادگی، قدرت خلق کردن، همشون توی همون بخش تاریک وجودت قایم شدن. تو برای اینکه توی این جنگل دنیا زنده بمونی نیاز داری که با هیولای درونت رفیق بشی، نه اینکه سرکوبش کنی. تو نمیتونی عشق جذب کنی وقتی از خشم خودت میترسی. نمیتونی پول جذب کنی وقتی از قدرت خودت خجالت میکشی. قانون جذب اینو بهت نمیگه، اما حقیقت اینه تو همون چیزهایی رو جذب میکنی که ازشون فرار کردی، چون سایت داره از پشت فرمون زندگی تو هدایت میکنه. اینجاست که باید بریم سراغ حضرت مولانا. مولانا قرنها پیش خیلی قبلتر از یونگ و پیترسون رو فهمیده بود. اون یه شعر شاهکار داره به نام مهمانسرا. میگه این هستی انسان چون مهمانسراست، هر صبحدم در وی یکی نو دراست. مولانا میگه هر حسی که میاد، چه غم، چه کینه، چه حسادت، اینا مهمونن، نباید در رو به روشون ببندی. خاطره تلخ و شرم و کینه را بر در خانه خندان استقبال کن. چرا؟ چون اینها اومدن تا به تو یه پیامی بدن. وقتی تو سایت رو انکار میکنی، اون مثل یه فنر فشرده میشه و یه جایی که نباید میپره بیرون و زندگی تو خراب میکنه. مولانا میگه به جای جنگیدن دعوتشون کن تو، باهاشون چای بخور و ببین چی میخوان بهت بگن. شاید اون خشمت اومده بهت بگه که بس دیگه، اجازه نده کسی ازت سوء استفاده بکنه. رفیق، اون بخش‌های از وجودت که فکر میکنی ویرانه است،
همون جایی که ازش شرم داری، همون جایی که تاریکه، گنج واقعی همون جاست. قدرت جذب واقعی تو زمانی بیدار میشه که تو یک پارچه بشی. یعنی نری پشت نقاب مثبت اندیشی الکی قایم بشی. وقتی تو با تاریکی خودت روبرو میشی، دیگه از تاریکی بقیه نمیترسی. دیگه کسی نمیتونه با شناختن نقطه ضعفت تو رو کنترل کنه. تو با سایت آشتی میکنی و اون انرژی عظیم رو میاری توی خدمت نورت. خشم تو تبدیل میشه به اراده، حسادت تو تبدیل میشه به انگیزه برای رشد و جاه طلبی تو تبدیل میشه به رسالت زندگی. خیلی هم میپرسن چرا من با وجود اینکه مدام جملات تأکیدی میگم و تجسم میکنم باز چیزای بد جذب میکنم؟ جوابش دقیقاً توی سایه نهفته است. قانون جذب به زبون تو جواب نمیده، به ارتعاش واقعی تو جواب میده. وقتی تو بخش‌های تاریک وجودت مثل حسادت، خشم یا احساس بی‌ارزشی رو سرکوب میکنی و میریزی توی سایت، اونها از بین نمیرن، بلکه اونجا شروع میکنن به فعالیت زیرزمینی. در واقع سایه تو مثل یه فیلتر نامرئی روی تمام فرکانس‌های ارسالی تو عمل میکنه. تو لبخند میزنی و میگی من ثروتمندم، اما سایت از اون زیر داره فریاد میزنه دروغ میگی، تو لایق نیستی. و حدس بزن جهان به کدوم جواب میده؟ به اون فریاد بلندتر. تا وقتی با سایت آشتی نکنی و اون انرژی های سرکوب شده رو آزاد نکنی، انگار داری با یک پا روی گاز و یک پا روی ترمز رانندگی میکنی. آشتی با سایه یعنی برداشتن پا از روی ترمز، یعنی اجازه دادن به این که فرکانس واقعی و یک پارچه تو بدون فیلتر به جهان ارسال بشه. خب حالا چی کار کنیم؟ از امشب شروع کن به نوشتن. من توی تمام ویدیوهام تقریبا راجع به نوشتن گفتم. مهمترین کاری که شما توی زندگیتون باید انجام بدید نوشتنه. ژورنال نویسی هر روزه، بدون قضاوت. بنویس از چه چیزهایی در مورد خودت خجالت میکشی، چه فکرهایی داری که به هیچ کس نمیگی. اونها سایه های تو هستن. بهشون نگاه کن و بگو من شما رو میبینم، شما بخشی از قدرت من هستید. یادت باشه درختی که میخواد سرش به آسمون برسه، ریشه هاش باید تا اعماق زمین و تاریکی پیش بره. تو نمیتونی فقط نور باشی. برای کامل شدن باید شجاعت روبرو شدن با تاریکی رو داشته باشی. مرز باریک موفقیت و شکست دقیقاً همینجاست. آدم‌های معمولی سایه‌شون رو انکار میکنن و سایه‌شون اونها رو نابود میکنه. اما آدم‌های بزرگ سایه‌شون رو به خدمت میگیرن. اگه این ویدیو برات مفید بود حتما لایک و سابسکرایب بکن و زنگوله رو بزن که از ویدیوهای بعدی زودتر مطلع بشی. مراقب دلت باش، چون نور واقعی تو از همون جایی طلوع میکنه که فکر میکردی تاریک ترین جای وجودته.